من دفعه آخری که اینجا آمده بودم چپ شد و من تا از اینجا رفتم شد 9. خدا میدونه اینقدر دلم ضعف میرفت با خودم گفتم چجوری تا قم برسم. رفتم این ستارخان پراید ما جوش آورد، دیدم یک رستورانی همین حاشیه است، گفتم برم یه غذای از این بگیرم ماشینم خنک بشه. رفتم تو این فروشگاه دیدم که یک لیست قیمت زده خدا میدونه، به نظرم نوشته بود مثلا یک پرس چلو کوبیده ارزون ترینش بود نوشته 500,000. گفتم 500,000 تومان بابا ولش کن کوفته بخوره آدم. آمدم بیرون یک آقای جنتلمن ما رو دید، به آقا سید شما همین که تو تلویزیون. گفتم بعد من آرزو داشتم شما رو از نزدیک ببینم. شام خوردی؟ گفتم که میرم شام قم دیگه میخوام برم عجله. گفت حاجی به جد نمیذارم، دست ما رو گرفت برد تو همون رستوران. هر چی گفتم بابا، گفت حاجی به جد نمیذارم. ما رو برد و نشستیم سر میز، گفت آقا 2 تا چلو ماهیچه بگیر. گفتم آقا چلو ماهیچه خب رانندگی کنم تا قم، یه غذای سبکتری. آقا آورد و نوشابه و ماست و سالن مفصل چید و این شروع کرد مباحث اقتصادی کشور رو مطرح کردن. موقع خوردن آقا اینقدر این اطلاعات اقتصادی داشت شام تموم میشد گفت که آقا من یه مثال بزنم، من کارخونه دار بودم، به خاطر که دولت وام ما رو نداد ما ورشکست کردیم، خدا میدونه به روزی افتادم به جدت پول همین غذا رو ندارم حساب. من نوشابه تو دستم خوش گفتم چی گفتی تو؟ بلند شد نگاه کردم دیدم چلو ماهیچه خورده ماست خورده. بلند شدم اومدم دم در 2,500,000 تومان پول شام من. 500 تومان زورم اومد، تو 500 پول. گفتم نگاه کن این جوری حرف میزد که یعنی هر چقدر تو تخصص می‌داشتی به ذهنت نمیگذشت که این آدمو که مثل یک استاد اقتصاد، مثل یک استاد دانشگاه سخنرانی کرد برام. شیادی بود می‌خواست کلاه ما رو برداره. ولی میخوام بگم که گول خوش صحبتی و اطلاعات این ور اون ور جمع کردن و حرف زدن رو در رسانه